ز قامت زهرا، الگوی رزمنده امروزه، هر کسی که بره ضرر کرده، هر کسی که بمونه پیروزه. فاطمه مون پای علی، سیلی خود جای علی. فاطمه مون پای علی، سیلی خود جای علی. خدا بهش برکت داد، به شیعه هاش عزت داد. رو به مسیر فاطمه، نداره لحظه ای واهمه. رو به مسیر فاطمه، نداره لحظه ای واهمه. روی لبهای ما زمزمه، نانوایی به فاطمه، نانوایی به فاطمه، نانوایی به فاطمه، به فاطمه نانوایی. یه جوری بگو قیامت این صداها به در میگرده. سری بین سرا بلند کنی، تو قیامت هم بگی نانوایی به فاطمه، نانوایی به فاطمه، نانوایی به فاطمه، نانوایی به فاطمه.